طرح پانزی و شرکت‌های هرمی چندین ساله که توی دنیا در حال رواج پیدا کردنن و هر روز هم به تعدادشون افزوده میشه، اما جدیداً دیگه حناشون برای مردم رنگی نداره، چون همه با طرز کارشون آشنا هستن. پس صاحبان این کسب و کارها برای بقای خودشون در قالب‌های جدیدی شروع به کار کردن که باطن قضیه همونه، ولی ظاهرش عوض شده و ممکنه هر کدوم از شما توی دامشون بیفتید یا شاید هم تا الان افتاده باشید. خبر خوب اینه که تشخیص پانزی کار سختی نیست و اگه تا انتهای ویدیو همراه ما باشید بهتون میگیم این دام‌ها چی هن و چطور تشخیصشون بدین تا شما هم به جمع مالباختگان این طرح‌ها نپیوندید. متاسفانه با گسترش اینترنت و شبکه‌های اجتماعی، طرح پانزی به یکی از رایج‌ترین شیوه‌های کلاهبرداری تبدیل شده و هر کس که به دنبال سرمایه‌گذاری پرسود باشه، احتمالاً یک بار هم که شده با تبلیغ یک طرح پانزی مواجه شده. طرحی که سعی می‌کنه با وعده سود تضمینی وسوسه کننده قربانی بگیره. طرح پانزی روش کلی یکسانی داره، اما ممکنه به شکل‌ها و رنگ‌های مختلف ظاهر بشه. مثلا ممکنه یک طرح پانزی خودش رو طرح سرمایه‌گذاری در بازارهای بورس جهانی معرفی کنه و یه طرح دیگه با وعده سود تضمینی با ارزهای دیجیتال. طرح پانزی ترفندی برای کلاهبرداریه که در اون یک کلاهبردار یا همون طراح پانزی به افراد ناآگاه وعده میده که اگر پولهاشون رو در اختیار او قرار بدن، با اون پولها کار میکنه و سودهای نجومی و تضمینی پرداخت میکنه. اما حقیقت اینه که سود سرمایه گذاره قدیمی با پول سرمایه گذاران جدید پرداخت میشه. یعنی فقط نوعی بازی با پول. در ابتدا برای جلب اعتماد بیشتر، سود به طور منظم پرداخت میشه تا سرمایه گذاری بیشتری جذب سیستم بشن. اما در نهایت وقتی قربانی جدیدی نباشه که پول وارد کنه، این طرح اشباع میشه و فرو میپاشه. در نهایت طراح پانزی هم با پولهای بادآورده فرار میکنه و تنها چیزی که باقی میمونه تعداد زیادی مال باخته است. طرح پانزی از اسم چارلز پانزی، یکی از معروف‌ترین کلاهبرداری تاریخ، گرفته شده که با فروش کوپن‌های تخفیفی اداره پست به سرمایه‌گذاران وعده میداد 50% سود در 45 روز دریافت می‌کنند. روشش هم این بود که با استفاده از سرمایه‌گذاری قدیمی و سرمایه‌گذاری جدید، سود جدیدترین اعضا رو پرداخت می‌کرد. چارلز پانزی در دهه 1920 تونست با طرح ابداعی خودش بیش از 20 میلیون دلار کلاهبرداری کنه که معادل بیش از 250 میلیون دلار امروزیه. در کل همه طرح‌های پانزی یک چرخه را دنبال می‌کنند، اما شکل و ظاهر این کلاهبرداری‌ها میتونه کاملاً متفاوت باشه. طرح پانزی تا زمانی ادامه پیدا می‌کنه که سرمایه‌گذار به اندازه کافی وجود داشته باشه یا طراح از میزان پول به دست اومده راضی بشه. طبق قاعده تصاعد و جمعیت، معمولاً یک طرح پانزی بیشتر از 2 سال دوام نمیاره. مثلا طرح پانزی چارلز پانزی کمی بیشتر از 1 سال دوام آورد. با این حال بعضی طرح‌های پانزی با تغییر مداوم پلن‌های خودشون و جذب سرمایه گذار جدید ممکنه تا 10 سال هم به جذب سرمایه بیشتر ادامه بدن. اگر میخواید بدونید چطور میشه طرح‌های پانزی امروزی رو تشخیص داد، در ادامه با ما همراه باشید. با اینکه کلاهبرداری‌های پانزی در انواع و شکل‌های مختلفی ظاهر میشن، همه اونها چند خصوصیت اصلی دارن، مثل سود نجومی و تضمینی، نامعلوم بودن هویت گرداننده، ناشفاف بودن فعالیت‌ها، نبود اطلاعات تماس یا آدرس و نداشتن مجوزهای قانونی. طرح پانزی با طرح‌های کلاهبرداری هرمی شباهت‌های زیادی داره که خیلی اوقات باعث میشه مردم این دوتا رو یکی بدونن. اما واقعیت اینه که طرح هرمی با طرح پانزی دقیقاً مشابه نیستن و یک سری از ویژگی‌ها اونها رو از هم متمایز میکنه. طرح هرمی مدلیه که به افراد وعده میده در صورت فروش محصولات و دعوت کردن عضو جدید به سیستم و سرمایه‌گذاری سودهای نجومی پرداخت میشه. یک طرح هرمی شامل کالای خدماتیه که اعضای سیستم باید اونها رو بخرن. معمولاً چیزهای بنجل. شباهت این دو طرح اینه که هر دوتاشون با دادن وعده‌های سودهای نجومی جیب قربانی‌ها رو خالی می‌کنن و برای بقا و ادامه دادنشون نیاز به جذب اعضای جدیدتر دارن. تفاوتشون هم اینه که طرح پانزی مدعی سرمایه گذاریه، اما در طرح هرمی محصول یا خدمات فروخته میشه.
طرح پانزی ممکنه شبکه‌ای نباشه، اما طرح هرمی شبکه‌ایه، یعنی اعضای قدیمی اعضای جدیدتر رو دعوت میکنن. طرح پانزی کاملا کلاهبرداریه و قانون با اون برخورد میکنه، اما طرح هرمی با اینکه از اساس مشکل داره ممکنه قانونی هم انجام بشه. قبل از اینکه روش‌های جدید پانزی رو بهتون معرفی کنیم، بسیار سپاسگزار خواهیم بود که ویدیوی ما رو لایک کنید. ارزهای دیجیتال با ویژگی‌های خاصی که دارن، کار رو برای کلاهبرداران پانزی و هرمی تا حد زیادی راحت کردن. مثل مشکل بودن رهگیری تراکنش‌های ارز دیجیتال و دریافت سرمایه بدون نیاز به حساب بانکی در سراسر دنیا و منتقل کردن سریع اون که باعث میشه پولشویی بشه آسان‌تر از آب خوردن. بخش بزرگی از کلاهبرداری‌های پانزی در حوزه ارزهای دیجیتال به وبسایت‌های ماینینگ ابری اختصاص داره که ادعا می‌کنند با پول سرمایه‌گذاران استخراج ارزهای دیجیتال انجام میدن. اغلب این سایت‌ها در حقیقت استخراج انجام نمیدن و با استفاده از روش پانزی از سرمایه‌گذارای جدید به سرمایه‌گذارای قدیمی سود پرداخت می‌کنند. البته ماینینگ ابری روی کاغذ امکان پذیره، اما یک سایت معتبر در ماینینگ ابری فقط قدرت هش میفروشه، نه اینکه مدعی سود نجومی تضمینی با نرخ ثابت فماند. فروش توکن‌های بی‌ارزش که به خودی خود پانزی یا هرمی محسوب نمیشه، مکملی برای طرحی کلاهبرداری پانزی و هرمیه. کلاهبردارا در این روش اول در قالب بیت کوین یا ارزهای دیجیتال معتبر پول زیادی از مردم دریافت میکنن تا سودهای تضمینی به اونها پرداخت کنن. اما در نهایت این سود با ارز دیجیتالی که خودشون ساختن و هیچ ارزشی نداره پرداخت میشه و این امیدواری رو به مردم میدن که قیمت اون در آینده افزایش پیدا میکنه. ربات‌های تلگرامی هم طرح‌های دیگه کلاهبرداری هستند که از هیچ برای سازنده هاشون پول میسازن. وعده و نحوه کار این ربات‌ها معمولاً به این روشه که کاربر در ربات عضو میشه و مقداری الماس برای شروع کار هدیه میگیره. با اون الماس‌ها میشه دستگاه‌های استخراج مجازی در ربات خریداری کرد تا به اصطلاح بیت کوین استخراج کنن. برای به دست آوردن الماس‌های بیشتر چند راه داریم که مهمتریناشون اینه که با استفاده از لینک عضوگیری دوستان خودمون رو دعوت کنیم و الماس هدیه بگیریم یا با استفاده از بیت کوین الماس بخریم. اما در این ربات‌های تلگرامی هم هیچ گونه استخراجی انجام نمیشه و تنها کاربران برای خرید بیشتر الماس مجاب به پرداخت بیت کوین میشن. کاربرهایی هم که روش عضوگیری رو انتخاب میکنن در نهایت برای برداشت مبالغ استخراج شده پیامی دریافت میکنن مبنی بر اینکه زیر مجموعه شما حتما باید با بیت کوین الماس خریده باشه. به این ترتیب برای دریافت سودها حتما باید زیر مجموعه خرید انجام بده. این نوع طرح پانزی بسیار پیشرفته است. نوع دیگه‌ای از طرح‌های پانزی در ارزهای دیجیتال که اتفاقا خیلی هم رایجه، وبسایت‌هایی هستند که ادعا می‌کنند پول سرمایه‌گذاران رو در بازارهای خارجی املاک، خودرو، بورس و یا هر چیز دیگه سرمایه‌گذاری می‌کنند. اما کاری جز پرداخت سود با پول سرمایه‌گذاران جدیدتر انجام نمیشه. بعضی از پروژه‌های کلاهبرداری هم ممکنه ادعا کنند که یک ربات تریدر پیشرفته دارن که در بازارهای مالی معامله انجام میده و سود تضمینی پرداخت میکنه. اما همینجا آب پاکی رو روی دستتون بریزیم که رباتی در کار نیست و همه چیز دروغه. حالا شما بگید، آیا تا حالا توی این دام‌ها افتادید یا تجربهش رو دارید؟ در قسمت کامنت ها برای ما بنویسید.